أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين اللهم صل على محمد وآل صلی اللہ محمد محمد وعجل وآل محمد فرجهم. وعجل فرجهم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام علیکم السلام ورحمۃ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سلام آقا. وعلیکم السلام. خوب هستید همه شما دوستان و عزیزان؟ بله بله آقا. آقا، ما خوب هستیم. شما خوب هستید؟ منم خوب هستم، متشکرم. خانواده همه شما دوستان خوب هستند؟ انا خوبم. خانواده شما چه خبر؟ خوب هستند. عصر همه شما دوستان بخیر. شب شما شب هم شما بخیر هم آقا. بخیر. شب همه شما دوستان بخیر. شب شما هم بخیر آقا. انشاءاللہ وقت خوبی و زندگی آرامی و پربرکتی و جسم سالمی داشته باشید. شما هم همچنین آقا. همچنین سلامت باشید. زنده زنده باشید. باشید. بله، امیدوار هستم انشاءاللہ دوستان وقت خوبی و زندگی آرامی و پربرکتی و جسم سالمی داشته باشید. شما هم همچنین سلامت باشید. زنده باشید. بله دوستان، ما امروز چه میخوانیم؟ عرشی. بله، کتاب قارا گلناز فاطمه، عرشی حسین، ایمان زهرا. بله، صائم بطول. بله سلام. ایران فاطمه کیانی، سلام. شما خوب هستی؟ بله نور معصومه، حال شما چطور است؟ دوستان فکر نکنید من اینطوری. بله من به خاطر مثلا شما فکر نکنید من الان شوخی میکنم. از این هوا اینقدر گرم است من دیوونه شدم. بله. تو نصرت سومرو، حال شما چطور است؟ خانم نصرت سومرو، طاهر بطول. سلام آقا. بله. خوبم. تمام فاطمه رضوی. بله. بله دوستان صدای من سلام میرسد؟ آقا، من خوبم. شما خوب سلامت هستید؟ باشید. سلامت باشید. خدا حفظتون کنه. دعا کنید برای بله من. آقا. من به خاطر این هوای گرم تابستانی که شما اینقدر همچنین گرم آقا. است، بله اینقدر گرم است من دیوونه شدم. دعا کنید برای من دوستان. بله من خیلی مثلا الان احساس گرما میکنم. توبه فاطمه، سلام. شما خوب هستید؟ بله. تحسین فاطمه، سلام. شما خوب هستید؟ سلام آقا، خوبم. ممنون. شما خوبی؟ خوبم ممنون. حال شما چطور است؟ حالم خوبه. حالتون چطوره؟ سلامت باشید. زینب بی، سلام. شما خوب هستی بی؟ زینب بی. آقا خوبم ممنون. شما شما خوب؟ میدونی در انگلیسی بی به چه میگویند؟ بی؟ نمیدونم آقا. چه کسی میداند بی یعنی چی در انگلیسی؟ بی بی. بی بله بی بی. بی یعنی وہ شہد والی مکھی ہوتی ہے بله آقا. مدو مکھی کو کہتے ہیں، شہد کی مکھی بی کو کہتے ہیں بی. بی ڈبل ای بی. بله زینب بی. شما زینب بی. بله ام رباب خانم، سلام. شما خوب آقا من هستی؟ فکر مکی نه. بله. بگید نه من اون انگلیسی بی نیستم، من عربی بله بی نیست. هستم. بی یعنی بی یعنی خانوم. بی یعنی خانوم. بله بی یعنی خانوم. بی بی. بله بی. درست گفتم بی یعنی خانوم؟ بله آقا. بله بله دوستان. آقا. بله آفرین زهرا، سلام. شما خوب هستی؟ سلام آقا، من خوبم. شما خوبی؟ من خوبم. حال شما چطور است؟ حالم خوبه آقا. حالش من چطور است؟ دیوونه شدم دیگه. تو خوش میگذرد بله دوستان، آقا، همه دیگه خیلی هست. راه. بله خدا انشاءالله به شما دوستان خیر بده انشاءالله. همیشه سالم و سر حال باشید. دوستان ما امروز کتاب کار میخوانیم. درس چندم؟ درس چهارم. چهارم. دقت کنید دوستان، زود زود میخوانیم. مهربانی به پدر و مادر لطفاً پاسخ دهید. آفرین زهرا، یکی از یاران امام صادق علیه السلام درباره فرزندش به امام چه گفت؟ بله
یکی از یاران حضرت امام صادق علیه السلام به ایشان گفت فرزندم اسماعیل پسر مهربان و خوبی است. هیچ وقت کاری نمی کند که من ناراحت شوم. کارهای به خوبی بله انجام آقا. میدهد و به مادرش هم کمک میکند. به مادرش هم کمک بله میکند. گل ناز فاطمه چرا امام صادق علیه السلام فرمودن اکنون اسماعیل را بیشتر دوست دارم؟ چون او به پدر و مادر احترام بله میگذارد. چون امام صادق علیه السلام فهمیدن که که اسماعیل بله اسماعیل اکنون به پدر و مادر احترام بگذارد. میگذارد. بله چون بله. او با پدر و مادرش مهربان و خوش رفتار است. بسیار. بله عرشی حسین خداوند در قرآن پس از امر به پرستش و بندگی خود درباره پدر و مادر چه میفرماید؟ خداوند در قرآن پس از امر به پرستش و بندگی خود درباره پدر و مادر می‌فرماید به پدر و مادر خود احسان و نیکی کنید. به پدر و مادر خود احسان و نیکی کنید. بله شما بفرمایید صائم بطول بفرمایید پیامبر و اهل بیتش چه کسانی را بیشتر دوست داشتند؟ صائم کسانی که به پدر و مادر احترام می‌گذاشت. پیامبر و اهل بیتش آنها را بیشتر دوست می‌داشتند. بله کمک می‌کردند به آنها احترام می‌گذاشتند بیشتر دوست. نور معصومه شما بفرمایید وظیفه ما در مقابل پدر و مادر ما چیست؟ ماں باپ کے مقابلے ہماری ذمہ داری کیا ہے؟ نور معصومه چرا دیر حرف میزنی؟ آقا چرا نوبت من نمی آید؟ نرسد نوبت شما کیسے بھول گیا میں نه بفرمایید آقا. ایمان زہرا وظیفه ما در مقابل پدر و مادر من چیست؟ کہیں لیفٹ تو نہیں ہو گئی تھی آپ؟ یہ تو میں نے تو نہیں صحیح آقا میں بولا. تھی آگے مجھے بله بفرمایید پس بفرمایید وظیفه ما آقا. ہماری ذمہ داری وظیفه ما در مقابل پدر و مادرمان این است که آنها احترام بگذاریم و آنها کمک کنیم جلوتر از آن راه نرویم به آنها و احسان و نیکی کنیم. آنها کنیم و مهربانی و رفتار کنیم. نور معصومه با مخالف کلمہ ہے زیر جملے بسازید ان کلمات کے مخالف سے جملہ بنانا ہے. اس کا مطلب دو کام ہے اس میں. پہلا ان کا مخالف لکھنا ہے پھر اس سے جملہ بنانا ہے. خوش رفتار مخالف خوش رفتار بد رفتار. بد رفتار ایک جملے بسازید از بد رفتار. کسانی که بد رفتار هستند خداوند آنها را دوست ندارد. بابا خیلی خوب. نصرت عمرو دائما مخالف دائما گاہی. نہ بلے گاہی یا ہیچ وقت گاہی یا نور معصومے نور نصرت عمرو ہیچ وقت دائما ہیچ وقت یا گاہی. گاہی بھی آ سکتا ہے کبھی کبھی اور کبھی بھی نہیں ہیچ وقت کیونکہ ہمیشہ کا جملے میں سازی ایک جملے میں سازی نور نصرت عمرو من هیچ وقت کاری نمیکنم که پدر و مادر ما ناراحت بشوند. بله من هیچ وقت بادمجان نمیخورم. دخترها اینطوری بگویند ما هیچ وقت بادمجان نمیخوریم. طاهر بطول مخالف من هیچ وقت ماهی نمیخورم. شما هیچ وقت ماهی ماهی نمیخورید؟ نمیخورم. نه دوست ندارم. طاهر بطول شما بفرمایید نه کرد مخالف نه کرد امر کرد. امر کرد. بفرمایید جمله بسازید. خداوند به همه انسانها امر کرده است که با هم مهربان باشند، دروغ نگویند. سما فاطمه رضوی بندگی بله آقا. بندگی خداوند انسان را به راه درست هدایت می‌کند. بابا تحسین فاطمه به خوبی یک جمله بسازید. تحسین فاطمه کجا رفت؟ بله باید به خوبی درس بخونیم. بله آقا به خوبی گوش کنید و جمله بسازید. من خندیدم. میخندید؟ بله میخندیدم. میخندیدم. بفرمایید جمله بسازید به خوبی. بله به خوبی
صحیح باید بخوبی درس بخوانید. بله بگید مثلا من کارهای خانه را بخوبی انجام میدم. لیکن تھوڑا آہستہ بولنا ورنہ چپل اڑتی ہوئی آ جائے گی پیچھے سے. بله من بخوبی کارهای خانه را سر وقت انجام میدم. بله بله متوجه شدید دوستان؟ بله. شما بفرمایید زینبی احسان لطفا شما بر ما احسان کنید و یک جمله بسازید. خداوند به پدر و مادر احسان داده کرده است. نه احسان داده نه، بگید خداوند به ما فرمان داده که به پدر و مادر ما احسان کنید. احسان ام رباب ادیان. ام رباب درباره ادیان الهی شما چه میدانید؟ صدای شما نمیرسد. اینم جمله از دوستان اینم جمله است. شما درباره ادیان الهی چه میدانید؟ این جمله است. بن گیا جملہ دیکھیے. بفرمائید شما بفرمائید ام رباب ادیان. بله ادیان الهی بگید مثلا مسیحیت صدای شما قطع میشه. ببخشید. آقا بله بفرمایید. ہمیں ادیان الہی خدا دستور داده است که به پدر و مادر احترام بله بگذارید. در همه ادیان الهی بگید مسیحیت یکی از ادیان الهی است. مسیحیت بله و مسیحیت هم یکی از ادیان الهی است. مسیحیت بھی ادیان الہی میں سے ایک ہے. خوش رفتاری. بله همه ادیان بله در همه الهی ادیان به الهی پدر و مادر خوبی به پدر و مادر تاکید شده است. بفرمایید خوش رفتاری. بله بفرمایید گلناز فاطمه نوبت شما. خوش رفتار خوش رفتاری. بله آقا باید به پدر و مادر به دوستان به استادشون خوش رفتاری می نه کنید خوش با باید خوش کنید. رفتاری با خوش رفتاری خوش رفتار کنید. بله بله امر کرد ارشی حسین. بله استاد به دانش آموزان امر کرده‌اند که درس را با دقت بشنوید. آفرین زهرا امر کرد نوبت شما بود. آقا من بھی سوچ بله امر کرد. بله بگید خداوند در حکومت بله امر کرد که آزمون نیت کنسل شود. بله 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 بفرمایید جمله بسازید. امر کرد درست گفتم؟ درست ہے این خبر؟ بله آقا درسته. بله آقا درست بود. بفرمایید امر کرد. آفرین زهرا امر کرد. بله آقا خداوند در قرآن امر کرد که باید با دیگران با خوشحالی گفتگو با کنید. خوش رفتاری با دیگران با خوش رفتاری بله رفتار کنید. بله ارشی حسین حتی هیچ وقت به پدر و مادر آزار ندهید حتی پدر و مادر کافر باشند. بله بله ایمان زهرا همانا یہ واجہائی را کثیر آنها خط کشیده شده بنویسید. وہ ورڈز کہ جن کے نیچے لائن کھینچی ہوئی ہے ان کے ہمانا لکھی. ادیان آقا ادیان دینہا دینہا مذاہب. بله صائم دینہا کو تو ہو سکتا ہے وہ نہ دینہا نہ. سفارش صائم بطول سفارش. توصیہ بله صائم توصیه بله. نور معصومه خداوند در قرآن پس از پرستش هم معنی پرستش بندگی عبادت. دوستان اب یہ جو ورڈز ہوتے ہیں میں تو آپ کو اردو میں لکھوا دیتا ہوں لیکن آپ ان پہ توجہ دیا کیجئے. ان پہ توجہ دیا کیجئے. متوجہ ہستی پرستش بله بندگی عبادت.
انجام دادن دستورهای خدا. بله خوب. پرستش عبادت هم میشه و بندگی هم میشه. خیلی خوب، احسن. نصرت سومرو احسان. احسان خانم نصرت سومرو نیکی، طاهر بتول دستور داده است. طاهر بتول دستور داده است. قیام، حکم حکم بله دستور امر داده، امر کرده است. بله امر کرده و تو حکم کرده است. دستور. بله دستور. امر، بله دستور. خیلی خوب. شما گفتید امر، خانم فاطمه امر، رضوی انسان های با ایمان هیچ وقت کاری نمی کیا کرنا ہے اس میں آقا؟ ہم معنی هیچ وقت هیچ وقت گاہی نہ مخالف نہ هیچ وقت ہم معنی هیچ وقت. کبھی لکھوایا آپ لوگوں کو هیچ وقت کے ہم معنی؟ ہیچ وقت، نہیں ہرگز، ہرگز، ہرگز ہرگز بلے آگا ہرگز. ہرگز یا ہیچ گاہ. هیچ گاه، هیچ گاه. ہرگز انسان های با ایمان هرگز بدی نمی کنند و دائما تحسین فاطمه دائما یعنی گاہی. گاہ، مخالف نہیں لکھنا ہے. ہمیشہ اچھا. ہم مانے ہمیشہ. ہمیشہ دائماً ہمیشہ. بله زینب بھی خوش رفتار هستند. خوش اخلاق ہم معنی خوش رفتار. خوش اخلاق، بله اخلاق خوش اخلاق. خوش رفتار مهربان. اخلاق مہربان بله اکنون. اکنون ام رباب اکنون. الان، الان الان بله آفرین زهرا فهمیدم. اکنون فهمیدم یعنی الان فهمیدم یعنی متوجہ شدم متوجہ شدم. الان متوجه شدم که تو برای چه به ایران اومدهی. مرتب کنید آفرین زهرا نه گلناز فاطمه هرگز دوست انسان با ایمان را خود نمی کند ناراحت. بلے آگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انسان با ایمان ہرگز دوست را ناراحت نمی کند. دوست خود را دوست خود را ناراحت نمی کند. دوست خود را ناراحت نمی کند. بله انسان با ایمان هرگز دوست خود را ناراحت نمی کند. ارشی حسین باید احسان مادرشان به فرزندان نیکی و کنند پدر. بله فرزندان باید به پدر و مادرشان احسان و نیکی کنند. بله به پدر و مادرشان احسان و احسان کنند. نیکی نیکی احسان و و نیکی احسان کنند. کنند. بله احسان و نیکی کنند. متوجه شدی؟ بله آقا بلے بھلے آقا بھلے بله ایمان زهرا ادیان الهی مهربانی با پدر و بسیار در همه سپارش شده است مادر. بلے آگا. مہربانی با پدر و نه در مادر. همه ادیان الهی در همه ادیان الهی مهربانی با پدر و مادر بسیار سفارش پدر شده است. و مادر بسیار یا سفارش شده است. جمله های زیر را به زمان های آقا خاص آقا شده. بله اسکرین اوپر کریے. بله جمله های زیر را به بله زمان های ممنون. خاص شده تبدیل کنید. سائه میں تبدیل کنید به مضارع اخباری. همه بزرگان دین مهربانی به پدر و مادر را سفارش کرده اند. فعل گذشته نقلی است. بله تبدیل کنید مضارع اخباری. در همه ادیان الهی در همه بزرگان دین مهربانی به پدر و مادر را سفارش میکنم میکنند. متوجه شدید دوستان؟ بھلے آقا نور معصوم تبدیل کنید به فعل امر. نور معصوم بلے آگا. بله زود باش. بلے آگا. فعل بلے امر. آگا. شما برای یاد گرفتن زبان فارسی آن را چند بار تکرار کن.
کنید زبان فارسی نه شما برای یاد گرفتن درس چند بار آن را تکرار کنید. نصرت سومرو گذشته نقلی تبدیل کنید. شما به پدر و مادرتان نیکی کنید. تبدیل کنید به گذشته نقلی. شما به پدر و پدر و مادرتان نیکی مادرتان نیکی کرده بود نه کرده نقلی بود کرده عید کرده اید کرده عید گذشته نقلی. طاهر بطول مضارع اختصامی. من برای دوستم یک هدیه فرستادم. این گذشته ساده است. تبدیل کنید به مضارع التزامی. من باید برای دوستم یک هدیه بفرستم. یا من میخواهم. یہ میخواهم بھی تو ہو سکتا ہے میں چاہتی ہوں. من میخواهم برای دوستم یک هدیه بفرستم. من میخواهم یا من باید برای دوستم یک هدیه بفرستم. سما پوچه میرا زوی میگذارد مضارع اخباری است. تبدیل کنید گذشته استمراری. محمد همیشه به دیگران احترام محمد همیشه به دیگران احترام میگذاشت. احترام میگذاشت. مانند مثال جیسے انہوں نے ڈیمو دیا ہے ترکیب وصفی و اضافی دوستان ان خیلی مهم است. ہم برای امتحان خیلی مهم است. مانند مثال ترکیب وصفی و اضافی بے نویسی ہے. ان ورڈ سے ایک ترکیب وصفی ایک اضافی لکھنی ہے. دوست کی آپ کو ایک ترکیب وصفی لکھنی ہے دوست مہربان. ایک ترکیب اضافی دوست پدران. بھلے تحسین خاتمے پہ فرمائید خدا. ترکیب وصفی خدای مہربان خدائی مہربان خدائی بزرگ خدائی بزرگ. ایک ترکیب اضافی ہم بھی فرمائی خدائی من خدائی من. بھلے میرا خدا. بھلے زینبی خانے. ایک ترکیب وصفی خانه بزرگ، خانه شما، بزرگ خانه پوچی خانه شما، خانه خانه بزرگ خانه پوچی خانه خانه شما. شما یا خانه احمد. بھلے خانه فاطمه خانه فاطمه یا خانه من یا خانه شما. ام رباب دانشگاہ. ایک ترکیب وصفی پہ فرمائی بلے آقا دانشگاہ بزرگ دانشگاہ علی. بھلے دانشگاہ خوب دانشگاہ خوب دانشگاہ زیبا. مثلا دانشگاہ علی خوب دانشگاہ زیبا دانشگاہ بزرگ. علی. بلے شما پہ فرمائید آفرین زہرا دانشجو. دانشجوی باهوش بله ایمان دانشجوی باهوش. دانشجوی و دانشجوی زینب و دانشجوی مدرسه. دانشجوی دانشجوی فاطمه دانشجوی فاطمه. بله فاطمه کا اسٹوڈنٹ. بله مدر گلناز بله فاطمه توصیه های. بله ترکیب وصفی بلے آقا توصیحۂ کشنگ. بله توصیه های قشنگ. توصیحۂ شما. قشنگ. بله توصیه توصیحۂ های شما بله توصیه های شما شما. شما یعنی آپ. بله عرشی حسین شما بفرمایید سینی بزرگ سینی بزرگ سینی کثیف سینی کثیف گندی تھالی. وہ سینی یعنی سینی ڈش. سینی کثیف سینی مادرم مادرم. سینی مادرم میری ممی کی ڈش ہے سینی. سینی جانتے ہیں دوستان سینی. بلے آقا ڈش بلے آقا بلے. مفعولی را جو مفعول کی علامت ہے را وہ اور حروف اضافے مناسب. ان میں سے جو مناسب حروف اضافے کے ذریعے کو درجہ یہ خالی بے نویسی. مفعول کی نشانی را اور ان میں سے مناسب حرف اضافے درجہ خالی بے نویسی خالی جگہ میں لکھیے. سفارش شدن. بله ایمان صحرا شما بفرمایید سفارش شدن. بله آقا در دین اسلام بله به نماز اول اول وقت سفارش شده است. دین اسلام میں اول وقت نماز کی تاکید ہوئی ہے. سائے میں نیکی کردن فرزندان باید به پدر و مادرشان به پدر و مادرشان نیکی کنند. نصرت سومرو کمک کردن
حسین در درس حسین خواندن دستن را بے ہم کلاسی حسین نے درس پڑھنے میں اپنے کلاس ساتھی کی مدد کی. طاہر بطول احترام گذاشتن. احترام گذاشتن. ما به استادهایمان احترام میگذاریم. پہلے ہم اپنے استاد کی کو احترام کرتے ہیں. سما فوت میرا ضوی مہم دانستان. من تکلیف را بله من نوشتن تکلیف را برای شما بله برای شما مهم میدانم. مهم میدانم. میں ہوم ورک لکھنے کو، یہ جملہ آپ کا نہیں میری طرف سے ہونا چاہیے آپ سب کے لیے. من نوشتن تکالیف را برای شما مهم میدانم. میں ہوم ورک لکھنے کے لیے ہوم ورک لکھنے کو آپ سب کے لیے اہم جانتا ہوں. آپ سب لوگ ہوم ورک لکھنا پہلے یہ جملہ میری طرف سے ہونا چاہیے آپ سب کے لیے. من نوشتن تکالیف را برای شما خیلی مهم میدانم. تحسین فاطمه بفرمایید انجام دادن. محمد تکالیف‌هایش را در خانه به خوبی انجام می‌دهد. بله در خانه به خوبی انجام می‌دهد. زینب بھی انجام دادن نه دوست داشتن. آقا خداوند خداوند تمام بندگانش را دوست دارد. بله خدا اپنے تمام بندوں کو چاہتا ہے. ام رباب خانم فهمیدن. بله آقا من امروز معنی این لغت را از توضیح استاد فهمیدم. بله میں نے آج اس لغت کے معنی اس ورڈ کے معنی استاد کی توضیح سے استاد سے سمجھانے. بله آفرین زہرا خوش رفتار بودن. خوش رفتار بودن پدران و مادران را فرزندانشان خوش رفتار هستند. بله ماں باپ اپنے بچوں کے ساتھ خوش رفتار ہوتے ہیں. بله پدران و مادران با فرزندان شان خوش رفتار هستند. بله گلناز فاطمه توصیه فرمودن یا توصیه کردن بفرمایید. بله بسم الله الرحمن الرحیم. خداوند در قرآن احترام به پدر و مادر را توصیه فرموده. بله خداوند در قرآن احترام به پدر و مادر را توصیه فرموده است. خداوند عالم نے قرآن میں ماں باپ کے احترام کی تاکید فرمائی ہے. عرشی حسین قاری کردن. هیچ وقت کاری را نمی کند که من ناراحت شدم. شوم کاری به پدر و مادر. بله کاری به پدر و مادرت برائیے کاری ماں باپ کے برائیے. لیے کوئی ایسا کام کرو کہ تاکہ وہ آپ سے راضی ہو جائیں. بله متوجہ شدید دوستان. املا تمرین بله آقا. املائی درد. ادیان الہی سفارش شدن خوش رفتاری مہم دانستان بندگاہی احسان توسیع حیثیاتی احترام گذاشتن اہل بیت. واضح صحیرہ در جائے خالی بے نویسی. دوستان پدرم ہمیشہ بیمان توصیح دوسرا توصیے سین سے نہیں سواد سے ہے. املے کا صحیح سواد ہے سے. اس میں سواد سے. آنہا ہمیشہ بے بزرگ طرح احترام میگذاشتند. اولیت پہلا والا اولی. اول ہمیں یہ پیامبران مردم را به پرستش و بندگی اولی دومی بندگی دوم بندگی. کیونکہ جب کسی کا آخر میں ہے آتا ہے اور اس میں یا مصدری لگتی ہے تو وہ ہا گاف سے بدل جاتا ہے بندگی. ما باید ہمیشہ با دیگران با خوشرویی یا خوشرویی اولی یا دومی اولی بله. متوجه شدید؟ تمام شد. بله بله آقا. بله متوجه. آفرین زهرا شما دیروز متن خواندی؟ آفرین زهرا دیروز شما متن خواندی؟ نه آقا شاید نه. فرمائیں مہربانی به پدر و مادر. بله آقا بسم الله الرحمن الرحیم. مہربانی به پدر و مادر. ماں باپ کے ساتھ مہربانی. در ہمیں یہ ادیان الہی سبھی الہی دین میں مہربانی با ادیان میں مہربانی با پدر و مادر بسیار سفارش شده است.
ماں باپ کے ساتھ ماں باپ کے ساتھ مہربانی کرنا نیکی کی صرف نیکی کی بہت تاکید کی ہے. دین اسلام نیز خوش رفتاری با پدر و مادر را بسیار مهم دانسته است. دین اسلام میں بھی والدین ماں باپ کے ساتھ خوش اخلاقی کو بہت ضروری سمجھا گیا ہے، اہم جانا ہے. خدائے مہربان در قرآن کریم خدائے مہربان نے قرآن میں پس از امر بے پرستش و بندگی خود اپنی عبادت اور بندگی کے بعد اطاعت اور بندگی کے حکم کے بعد بے انسانہ دستور دادے انسانوں کو تاکید کی ہے، حکم دیا ہے بے پدر و مادر خود احسان و نیکی کنی، اپنے والدین کے ساتھ احسان اور نیکی کریں. بھلے شما بھی فرمائی ایمان زہرا. بھلے آقا. بھلے آقا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پیغمبر و اہل بیت پاکش نیز پیرامون احترام بے پدر و مادر توصیحۂ زیادی فرمودیاں. پیغمبر اور ان کے پاکیزہ اہل بیت نے بہت زیادہ نے بھی پدر و ماں باپ کے احترام میں بہت زیادہ نصیحتیں ماں فرمائی باپ کے ہیں. احترام کے بارے میں پیرامون ماں باپ کے احترام کے بارے میں بہت زیادہ نصیحتیں فرمائی ہیں. وہ حتیٰ کسانی را کے بے پدر و مادرشان کمک می کردن و بے آنها احترامی گذاشتن. حتیٰ کہ جو اپنے ماں باپ کی مدد کرتا تھا اور جو ان کوئی کا بھی اپنے احترام ماں کرتا باپ تھا کی مدد کرتا تھا احترام کرتا تھا اور احترام کرتا تھا بیشتر دوست می داشتن اور بہت زیادہ ان کو چاہتے تھے. بله متوجه شدید دوستان؟ از اینجا شما بفرمایید ارشی حسین کجا رفت؟ بقیه دوستان کجا رفتن؟ تحصیل فاطمه شما بفرمایید از اینجا بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. روز یکی از یاران حضرت امام صادق علیه السلام به ایشون گفت ایک روز امام صادق علیه السلام کے دوستوں میں سے ایک نے کہا فرزندم اسماعیل میرا بیٹا اسماعیل پسر مہربون و خوبی است. مہربان لڑکا اچھا اور مہربان لڑکا ہے. هیچ وقت کاری نمیکند که من ناراحت شوم. کبھی ایسا کام نہیں کرتا جس سے مجھے ناراض ہو. کارهایش را به خوبی انجام میدهد ویسا کام اپنے کام کو اچھے سے انجام دیتا ہے. بے مادرش ہم کمک میکند اپنی ممی کی بھی مدد کرتا ہے. امام صادق علیہ السلام فرمودند امام صادق علیہ السلام نے فرمایا من پیش از این ہم اسماعیل را دوست داشتم. میں اس سے پہلے سے اسماعیل کو دوست رکھتا ہوں. اما اکنون اس سے پہلے کی اچھا ہم بھی بخشیدہ ہوگا. اس سے پہلے بھی اسماعیل کو دوست رکھتا تھا. اما اکنون خیلی بیشتر او را دوست دارم لیکن اب اور زیادہ اسے چاہنے لگا ہوں. چون فهمیدم که او با پدر و مادرش مهربون و خوش رفتار است کیونکہ میں جان گیا کہ وہ اپنے والدین کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آتا ہے. اچھے اخلاق اور مہربانی سے پیش آتا ہے. اپنے ماں باپ کے ساتھ مہربان اور خوش رفتار ہے. متوجہ شدید دوستان یا نا؟ بله آقا. بله دوستان وقت هم تمام شد. دوستان هم خسته شدن بله رفتن. وصلی الله علی محمد و آله الطاهرین. اللهم صل على محمد و آل محمد و عجل انشاءاللہ دوستان موفق و مؤید باشید. مراقب خودتان باشید. خدا نگهدار شما. شما هم همچنین آقا. خدا حافظ شما. همیشه سالم و سر حال باشید. خدا نگهدار شما.